ابتدا لازم میدونم که در آشنایی مختصری با تاریخچه تجارت در دنیا از دیرباز تا کنون داشته باشم خدمتون. بعد از اون باقی مراحل رو خواهیم داشت. همونجور که عرض کردم خدمتون، این سری از مباحث شامل بخش‌ها و پارتشن‌های مختلفی هستش که به تدریج جهت آشنایی شما به صورت عمیق‌تر با بازارهای مالی تهیه شده و اولین سرفصل ما تاریخچه بازارهای مالی است. لازم میدونم که قبل از آغاز سخنم در رابطه با تجارت و ساختار اون و تاریخچه اون کمی صحبت کنم خدمتون. تجارت در اصل استفاده کردن از پتانسیل های مختلف در سرتاسر جهانه. یعنی چی؟ این بدین معنی است که اگر ما در نقاط مختلفی از دنیا دارای معادن و منابع گوناگون و در جای دیگه دارای نیروی کار باشیم، باید از این پتانسیل ها استفاده بکنیم. اگر مثالی بزنم خدمتون، چنانچه من در حیات منزلم هم پرورش به اصطلاح طیور بدم، کشاورزی داشته باشم، پارچه داشته باشم، کارخونه تولید صنایع مختلف رو داشته باشم، مشخصا پتانسیلی برای تجارت بین من و دیگران به وجود نخواهد آمد. در این مواقع هستش که افرادی که اصطلاحاً به اونها تاجر میگن، این اختلاف پتانسیل رو بین قسمت‌های مختلف جهان تشخیص میدن و این عملیات رو برای به دست آوردن سود مدیریت میکنن. یعنی چی؟ مثال ساده‌ای بزنم. چنانچه در جایی از دنیا معادن مس یا آهن وجود داشته باشه و در نقطه دیگری از جهان ما دارای افرادی باشیم که استاد در پردازش در واقع یا پرودیوس کردن این محصولات و تبدیل اون به وسایلی باشن که ما نیاز داریم، اولین کاری که میکنیم این هستش که ما آهن رو استخراج میکنیم یا مس رو استخراج میکنیم و به مناطقی که اون رو تولید میکنن میبریم. در این شرایط هستش که ما تجارت انجام دادیم. بعد از تکمیل در واقع این محصولاتی که از مس و آهن به دست میاد، مجددا در بازارهای مقصد ممکن استش که نیازی برای استفاده مجدد از این محصولات برآوری شده باشه. اونها رو ما دوباره حمل میکنیم و یا انتقال میدیم به بازار هدفمون و مجددا منجر به ایجاد سود برای ما میشه. در واقع در معنی عامش تجارت سود جستن از استفاده کردن از پتانسیل های موجود در نقاط مختلف است. از دیرباز این تجارت و نیاز به جابجایی کالا وجود داشته، ولی برای جابجا کردن اون و برای داد و ستد کردن روش‌های گوناگونی استفاده می‌کردن اقوام. یعنی چی؟ یعنی اینکه فرضاً من در ابتدا باید چیزی رو میدادم و در ازای اون چیز دیگری میگرفتم که سود من یا نیاز من رو در واقع تأمین بکنه. من ممکن بودش که 1000 کیلو یا 1 تن گندم رو بدهم و در ازاش فرضاً مقداری گوشت بگیرم، یا یه تعدادی از دام و طیور رو بدهم و در ازاش چوب بگیرم. این نوع تجارت رو در واقع تجارت تهاتری یا پای میگن. این نوع تجارت که به صورت سنتی از اوایل شناخت بشر و رو آوردن اون به تجارت صورت گرفت، دارای نواقص خاص خودش بود. چرا که مهمترین امتیاز مدنیت همونطور که میدونید تقسیم کار هست. با تقسیم کار هر کسی به صورت بهینه عملیات خاص خودش و مطابق تخصص خودش رو انجام میده در جهت توسعه و رشد جامعهش. ولی ما به ازای کاری که انجام میده باید دستمزد یا کارمزدی رو دریافت بکنه که اگر به صورت تهاتری باشه این کارمزد و دستمزدها، نگهداری اونها گاهی مواقع سخته. مثال من ممکن استش که سازنده یک ساختمون باشم، ولی در ازای اون اگر بخوام گوشت یا گندم دریافت بکنم مقدار خیلی زیادی خواهد شد و نگهداری اون برای من سخت است.
اینجا هستش که به مرور زمان در طی تحولاتی که بشر در تاریخ تجارت براش اتفاق میفته استانداردهایی رو تعریف میکنه که مطابق این استانداردها شما میتونید به داد و ستد بپردازید. مثال بگم خدمتون، یکی از استانداردها نمک بوده. من تجارت چوب انجام میدادم، در ازاش نمک میگرفتم. جای دیگه بر حسب نیازم گوشت میخواستم خرید کنم، کمی از اون نمک رو به اصطلاح پرداخت میکردم. نمک چیزی بوده که ماندگاری خوبی داشته و مورد نیاز بوده و ارزش خاص خودشو داشته. اقوام دیگه استانداردهای دیگه ای رو تعریف میکنن تا اینکه ما به دورانی میرسیم که پول در واقع به نوع جدیدش اختراع میشه و مسکوکات ضرب میشن و طلا و نقره به عنوان پایه ضرب اونها، چون هم مورد تایید و اقوام مختلف بوده، قرار میگیره و تجارت نوع جدیدی رو در ازای در واقع جابجایی کالا در ازای پول شکل میگیره. اینجا هستش که تجارت رونق پیدا میکنه و به تدریج رشد و توسعه پیدا میکنه و در این راستا شما میبینید که تقسیم کار خیلی راحت‌تر و در شرایط بهتری انجام میشه، هرچند که افرادی که این تقسیم کار رو بین خودشون دارن انجام میدن ممکن بود از نظر جغرافیایی هزاران کیلومتر با یکدیگر فاصله داشتن، ولی از اونجا که استاندارد واحدی حاکم بر تجارت موجود بوده شما میبینید که این تجارت به راحتی انجام میشه. به مرور این استاندارد تغییر شکل پیدا میکنه و توی بازارهای مختلف عناوین یا چارچوب‌های خاص خودش و قوانین خاص خودش رو میگیره.